درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 36. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش مولا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین مولا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. رفتن پدر مجنون به خواستگاری لیلی از برای مجنون و ناامید برگشتن آن دلخوان. گنجور خزاینی معانی، مصباح زجاجه امانی، افسون رقمی فسانه تقریر، جادو نفسی فرشته تسخیر، درویش قبای شاه اورنگ، روباه نمایی شیر آهنگ، در راج کشایی حسن ناموس، تاراج دهی متای افسوس. از داغ پسر نشسته در خون، یعنی پدری غریب مجنون، چند ز قبیله پیش خود خواند. وین مصلحتی که رفته بود راند، وانها همه مرحباش گفتند. ما بنده تو شاه باش گفتند. کردند به شرط جان سپاری، آرایش ناقه اماری. گشتند روان به خوشترین حال، او پیش و جماعتش ز دنبال. از رفتن آمری بدان مجد، چون یافت خبر قبیله نجد. پیش آمده سوی خانه بردند، هم نوزل گرفتند هم سپردند. شد خان نهاده در میانه، برداشته از میان خانه. سید گوهری ز هر طرف سوفت، با مهتری آن قبیله برگفت.
که از تو مرا امیدی یاری، امید کمیدی من براری. ماهی که تو را درونی پرده است، خورشیدی مرا فسانه کرده است. زان پیش که در محاق افتد، با ماهی تو هم وثاق افتد. باشد که بیومنی آن دو ماهم، پیوند به هم کنیم محکم. وین یک دمی واپسین که داریم، چی عیش و چی غم به هم براریم. چون مهتر از این سخن شد آگه، زد خنده و گفت آوه آوه. از چون تو کسی که خرددانی، حیف است چنین فسانه خوانی. فرزندی تو که از نظر نهفته است، افسونی پری در او گرفته است. دیوانگی تمام دارد، مجنونی زمانه نام دارد. نفرینی ویت که آفرین است، شرطی پدری بله همین است. من دختری خیش دوست دارم، بر دشمنی عقل چون سپارم. گر دست نداریم ز دامن، هان یا تو روی ز دست یا من. چون مهتری نجد این سخن گفت، زو سید آمری برآشفت. تا آتش فتنه بر نخیزد، و بی رخ دو قبیله ریزد. دم نازده بر جمازه بنشست، رخت از سری کوهی نجد بربست. باز آمده پرده کرد خواری، یک یک به عجوزه گفت هاره. مجنون که برونی پرده می بود، هر چیز که گفته بود بشنود. واقف چوزی گفته پدر گشت، الله معک بگفت و برگشت. پیراهنی خیشتن قبا کرد، در دامنی دشت و کوه جا کرد. از دامنی دشت خاک می روفت، بر تیغه کوه فرق می کوفت. می گفت که ای دو تکیه‌گاهم، بین پشت من آن دیگر پناهم. 100 بار ز صحن غرفه ده، پهنا و بلندی شما به. از باریش و بستری پر و خز، خار و خزفی شما معزز. از مادر و از پدر غمم نیست، که اقبال شما بس است کم نیست. گر قدر شما دو تن ندانم، چی خاک و چی سنگ در دهانم. گر خود پدرم بدانه چند، بفریفت و کرد در قفس بند. زان مهر که بر شما نهادم، 100 رخنه از آن قفس گشادم. این گفت و جبین به خاک مالید، گه کاست ز غصه گاه بارید. گه همچو بنفشه زد دو زانو، گه سبزه صفت کشید پهلو. گر بر سری خار و خس همی خفت، 100 عذر بدو نخست می گفت. ور بر سری سنگک نشستی،
صد بوسه بروی سنگ بستی، گر باد همی وزید از بیم، می کرد برو هزار تعظیم. برجسته ز جا سلام می داد، آهسته چنین پیام می داد. کی باد که عز و مجد بادت، زینهار گذر به نجد بادت. این رقعه که بر تو می کنم باز، بر گوشه بام لیلی انداز. برگوی به 100,000 زاری، کی ماهی نشسته در عماری. من نامگذاری عاشقانم، هر لحظه به هر طرف روانم. ماتم زده زیروی دشته، اینک به تو گفت سرگذشته. کی پا به کمند بند کرده، دیواری سرا بلند کرده. ای کرده درونی پرده مسکن، در کوه دریده پرده من. تا سروی تو نخل خانگی گشت، من خیمه زدم چو لاله بر دشت. مجنون که ز وصل توست محروم، چون بوم همی رود به هر بوم. در خانه غمش که گشت انبوه، شد دشت به دشت کوه بر کوه. من شیشه به خار سنگ کرده، تو باده به باد چنگ کرده. من لطمه خوری دوالم افسوس، تو طبل زنی سرای ناموس. من داغ فشانده بر سری یخ، تو خفته بروی بستری نخ. من گرم نشسته داغ بر داغ، تو پای فشرده باغ بر باغ. حاشا که طریق یاری این است، آیین وفا گزاری این است. ای کاش ندیدمی برویت، تا دل نکشیدمی بسویت. اکنون که عنان دل شد از دست، سوی تو گران رکابیم هست. گر خاک کند غمت بکینم، برخیزم و در رهت نشینم. تا از تن من بود نشانی، خواهم به تو گفت نیم جانی. یا رب که هوات بر سرم باد، چون هست از آن فزون ترم باد. رفتن مجنون بار دوم به طرف دشت و رفتن خویشان به دیدن او. دوباره چو آن خجسته فرزند، در دامنی دشت رخت افکند. خویشان همه در ترددی او، گشتند روانه کوی در کوی.
ناگه خبرش ز کس شنیدند، یک یک به وثاق خود رسیدند. از رفتن خلق جوق در جوق، شد ساحتی دشت عرصه سوق. وان پیری شکسته پوشت از پوشت، آمد ز شگفت بر لب انگشت. دید آن که نشسته آن جگر ریش، جویی نمکی ز اشک در پیش. چون کوره آتش از تف مهر، تن تافت لیک چشم بر چهر. گفت ای پسر این چه بیقراری است، وی سوخته این چه خامکاری است. تا چند به خود جفا نمودن، با سنگ دلان وفا نمودن. گیرم که در این علم شدی خاک، گویند که خسکم و جهان پاک. کس درد تو را دوا نجوید، گر خاک شوی دعا نگوید. نامی تو به عاشقی علم شد، زان تخته مشق هر قلم شد. نامانده ز من سری مزاری، یا ره گذری بزرگواری. کانجا نشدی رخی نیازم، مشتی نمک و سری پیازم. تا از شرفی چنین تضرع، کردند به من تو را تبرع. از شادی روی چون تو فرزند، برداشته از خزینه‌ام بند. زان فکر که از هنر بری بهر، نوشابه ادیب خورد و من زهر. گر آن همه رنج با تو بردم، برگو که چی دست رنج خوردم. چون دل به سیه سری سپردی، بر موی سپید من چی کردی؟ پاداشی وفا جفا نمودی، خاصه به پدر چرا نمودی؟ دیوانگی ار کنی توان زیست، زنجیر گسستنت ولی چیست؟ امروز که موسمی طواف است، پایان شبی امید صاف است. بر هر چی که رفت از تو با من، مهری پدری کشید دامن. برخیز که راهی چاره پوییم، در کعبه مراد خویش جوییم. تا ره به حریم خاص یابی، وز قید جنون خلاص یابی. مجنون سخنی پدر چو بشنوفت، انگشت به دیده ماند و برگفت. کی خاکی رهت سوادی دیده، وی صبح امید را سپیده. گر چاره کاری من توانی، می کن به طریقه که دانی. گر کعبه همی روی و گر دیر، تا بر اثری تو می کنم سیر. هر چند که قبله نمازم، باشد سری کوی دل نوازم. لیکن چو رضای تو در آنجاست، نتوان بجز از
رضای تو خواست. این گفت و ز جای خویشتن جست، احرامی طوافی کعبه بربست. تا هر دو به پای کعبه رفتند، وز حلقه کعبه برگرفتند. می کرد پدر ز سینه ریش، اظهار نیاز مندی خویش. کی صاحب کعبه ناتوانی، دیده ستم ز آستانی. بیچاره جوانی نامراد است، مفتون رخی پری نژاد است. بربسته چو عشق راه عقلش، بر کوی جنون فتاده نقلش. مجنونی به غم فگنده توست، فرزند من است و بنده توست. آن کن که رهی خرد شناسد، وآیین نکو ز بد شناسد. از آفت عشق ده امانش، وز قید غم جهان رهانش. مجنون ز حدیث او برآشفت، لا حول زنان به خشم می گفت. کی خواست فرقتم از آن مه، از همچو دعا نعوذ بالله. آن خواسته مهر نیست کین است، آیین دعا ندانی این است. کی صاحب خانه تلخ کامی، وز باده غم کشیده جامی. آوازه کوی بی نشانی، افتاده راه ناتوانی. برباد دهی متاع راحت، بنیاد کنی بنای طاعت. در شیفتگی تمام گشته، مجنونی زمانه نام گشته. رو سوی حریم حرمتت کرد، دریوزه ز یمن همتت کرد. امید که از درش نرانی، از راه عنایتش بخوانی. آن می طلبم که مهر آن ماه، تابد به دلم پگاه و بیگاه. شوقش به سرم زمان زمان ده، داغش به دلم نفس نفس نه. بر کعبه و رب کعبه سوگند، کز لیلی خود نمی برم بند. در زندگیم غمش به جان باد، وز بعد سرم در استخوان باد. این گفت و برای دشت برگشت، برگشت چنان که باد در دشت. مسکین پدرش برای دیگر، شد سوی قبیله دست بر سر. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 36 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.